امروز میخوام راجع به یک موضوع خیلی مهم صحبت کنم. مخاطب این ویدیو کسانی هستن که همیشه دلیل نرسیدن به موفقیت‌هاشون رو نداشتن امکانات و شرایط خوب میدونن. اگر شما هم یکی از همین آدم‌ها هستین، بهتون پیشنهاد میکنم ویدیو امروز رو حتما دنبال کنید. قطعاً بعد از دیدن اون یک تحول عمیق در نگرشتون نسبت به چیزهایی که تا حالا فکر میکردین اتفاق میفته. امروز میخوام راجع به یک ویژگی خیلی مهم و مشترک بین همه آدم معروفا و معتبرای دنیا صحبت کنم. یعنی از اینشتین گرفته تا توماس ادیسون، استیو جابز یا حتی ایلان ماسک. و میخوام بگم که این آدم ها چطور تونستن بدون هیچ معلمی، بدون هیچ کلاس خاص و امکاناتی به موفقیتی دست پیدا کنن که اونها رو در سراسر دنیا معروف و معتبر کنه. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگی. ویدیوها هم حاصل تجربیات واقعی من و هم تحقیقاتم در بین منابع معتبر خارجی هستم. تحقیقات نشون میده که یه ویژگی بارز و مشترکی بین همه آدم‌های معروف دنیا وجود داشته. و اونم اینه که این آدم‌ها یادگیریشون به صورت خودآموز بوده. خودآموز رو اگه بخوام تعریف کنم یعنی یادگیری خود به خودی. یعنی یادگیری بدون داشتن معلم، کلاس یا امکانات خیلی خاص. و خب این کاریه که خیلی از آدم‌های دنیا نمیتونن انجام بدن. یعنی خیلی‌ها نمیتونن خودشون معلم خودشون باشن. دو تا دلیل خیلی بزرگم داره که اینجا دلایلش رو خیلی خلاصه با هم دیگه بررسی می‌کنیم. اولین دلیل اون منبعه. یعنی وقتی آدم‌ها نمیتونن منبع خاصی داشته باشن، نمیتونن به صورت خودآموز یاد بگیرن. حالا جریان منبع چیه؟ یا اون زمانه قدیم مردم چطور میتونستن یه سری کارا رو انجام بدن؟ اگه بخوایم برگردیم به زمان باستان رو نگاه کنیم، اون زمانی که مردم هیچی نداشتن واقعا به عنوان اینکه بگن مثلا یه رفرنسی است برای یه کاری، چطور اومدن مثلا شکار یا کشاورزی رو یاد بگیرن؟ چطور اومدن ساخت ابزار رو یاد بگیرن؟ تنها چیزی که برای آدم‌های اون زمان باستان وجود داشته مشاهده طبیعت بوده و مشاهده حیوانات. یعنی مثلا زمان باستان آدما می اومدن نگاه می‌کردن مثلا یه دونه شیر یا یه دونه پلنگ مثلا از راه دور چجوری یه حیوان دیگر رو شکار میکنه. بعد خودشون آزمون و خطا می‌کردن، می‌فهمیدن که خب چطور میتونن شکار کنن. یا بسازن ابزارالاتی که مورد نظرشون بوده، فرقی نمی‌کرد. زمان یه ذره میگذره، تمدن‌ها شکل پیدا میکنن، کتاب‌ها به وجود میان. یه سری آدم‌ها میتونستن دیگه کم کم بخونن و بنویسن. پس میان از کتاب‌هایی که وجود داشته استفاده میکنن که حتی خیلی هم محدود بوده و میتونستن از تجربیات قبلی‌ها به نفع خودشون سود ببرن. تا زمانی که دیگه میرسه به عصر انقلاب صنعتی. تو انقلاب صنعتی خب دیگه خیلی پیشرفت میکنه علم، بالاخره کتاب‌های بیشتری به وجود میاد، مردم بیشتری میتونن به منابع دسترسی پیدا کنن. ولی خب نمیشه بگه که سراسری بوده، یعنی همه بازم دسترسی به کتاب نداشتن. تا زمان الان که دیگه دسترسی پیدا میکنیم به انواع و اقسام کتاب‌ها، عصر تکنولوژی، عصر ارتباطات مدرن و هر چیزی که بخوایم واقعا الان در دنیای امروز با تنها کلیک کردن یه دکمه میتونیم بهش دسترسی پیدا کنیم. باز الان آدم‌ها یه مشکلی دارن. مشکل الان چیه؟ مشکل الان اینه که دیگه منابع خیلی زیادن. یعنی دیگه انقدر منابع زیاد هستن که آدم‌ها سردرگم شدن که کدوم منبع واقعا اونها رو میتونه به سرانجام خاصی که مورد نظرشونه برسن. چه منبعی رو انتخاب بکنن که میتونن بهترین نتیجه مطلوب رو بگیرن. حالا اگه بخوام بگم که بهترین ویژگی‌های یک منبع چیه که شما رو در نهایت میتونه به سرانجام برسونه، من به صورت لیستوار اینجا بهتون میگم. یعنی میخوام بهتون بگم که شما اگر قرار یه منبعی رو انتخاب کنید تا به صورت خودآموز خودتون کاری رو انجام بدین و چیزی رو یاد بگیرین، اون منبعی که انتخاب میکنید چه ویژگی‌های خاصی باید داشته باشه. اولین ویژگی یک منبع خوب این هستش که وقتی که به شما معرفی میشه یا اون رو به شما معرفی میکنن، به صورت خیلی شفاف و صریح و واضح به شما بگه که یک لیست بده و بگه که شما بعد از بررسی این منبع میتونید دقیقاً به چه اطلاعاتی دسترسی پیدا کنید، میتونید به چه چیزهایی برسید. یعنی آیا واقعاً ببینید با لیست اولیه‌ای که اون منبع به شما میده قرار هستش که شما اون نکاتی رو یا اون مسائلی رو که میخواید راجع بهشون مطلع بشید رو مطلع بشین. ویژگی دوم منبع خوب این هستش که شما برید و نظرات بقیه رو راجع به اون منبع بخونید.
یا بدونید. یعنی مثلا شما قراره یه منبعی از تو اینترنت انتخاب کنید، بیاید اول نظرات بقیه کاربرا رو بخونید، ببینید که آیا واقعا کسانی که قبل از شما این منبع رو خریدن، از این رفرنس استفاده کردن، موفق بودن، به نظر اونها این مطالب و مثلا مفاهیمی که داخل این منبع معرفی شده مفید و کارساز براشون بوده. سومین ویژگی این منبع خوب این هستش که راحت در اختیارتون قرار بگیره، یعنی نیاز به یادگیری سخت افزار و نرم افزار خاصی نداشته باشه. شما قراره یه موضوع جدید رو با یه منبع جدید شروع کنید، پس دیگه قرار نیستش که قبل از اون 1000 تا مشکل سخت افزاری و نرم افزاری هم داشته باشید. باید خیلی راحت و آسون بتونه در اختیار شما قرار بگیره. نکته مهم بعدی فکر می‌کنم این هستش که منبعی که انتخاب می‌کنید نباید خیلی گرون باشه. خیلی وقتا ما آدم‌ها فکر می‌کنیم که باید یه راهی رو بریم و تو ذهنمون نسبت به کاری که می‌خوایم انجام بدیم یه سری فکر و خیالاتی داریم، اما وقتی که وارد گود کار میشیم متوجه میشیم که نه، واقعا اونجوری که ما فکر می‌کردیم نبوده و قضیه طبق خاص اون پیش نمیره و از انجام اون کار در واقع منصرف و پشیمون میشیم. پس اگر میخواید منبعی رو انتخاب بکنید، اول کار یه منبع گرون نخرید که اگر مثلا در همون ابتدای کار پشیمون شدید ضرر کنید. من چند وقت پیش اتفاقا داشتم بررسی میکردم، موضوع یک گروه هنری بودم، یادم تقریبا چند هفته پیش بود که یه خانومی پیام گذاشت و مثلا سری اطلاعات پرسید که مثلا قالب‌هایی رو که لازم داره برای ساخت مجسمه‌های فکر می‌کنم پلی استری مد نظرش باید از کجا بخره. مدیر گروهشون رو راهنمایی کرد و ایشون هم خرید و یادم حتی عکس قالب‌هایی که خریده بود رو توی گروه برای بقیه اعضا هم گذاشت. کمتر از شاید 2 هفته که از اون جریان گذشت، ایشون قالب‌هاش رو داخل همین گروه معرفی کرد برای فروش. من یادم میگه خود ادمین گروه پیام داد، گفتش که مثلا خانم فلانی شما که تازه اینا رو خریدی که؟ بنده خدا اومد گفتش که آره من خریدم، ولی واقعا اون چیزی که فکر میکردم نبود. فکر میکردم از پس این کار برمیام، ولی هم خودم دیدم نمیتونم، هم همسرم مخالفت کرده اصلا با انجام این کار. خیلی هم هزینه کرده بود و از بهترین جا بهترین قالبا رو خریده بود. پس اگر شما قراره که منبعی رو بخرید و ازش استفاده کنی، سعی کنید که اول منبع خیلی گرونی نباشه که اگر شما بعد با ورود به اون کار از انجامش پشیمون شدید متضرر مالی بشید. حالا میرسیم به مشکل شماره 2. مشکل منبع حل شد. مشکل شماره 2 چیه؟ چرا ما نمیتونیم به صورت خودآموز خود به خود چیزی رو یاد بگیریم؟ بذارید برای یه مثال ساده براتون بزنم. ما 2 نفر رو میشناسیم، آرش و علی آقا. آرش کسی هستش که اعلام میکنه من میخوام زبان انگلیسی یاد بگیرم. علی آقا معلم زبان انگلیسیه. حالا آرش به 2 صورت میتونه زبان یاد بگیره. آرش میره پیش علی آقا، میگه علی آقا من میخوام که زبان یاد بگیرم، شما معلم زبان من بشید. علی آقا میگه باشه. بهش منبع معرفی میکنه، بهش برنامه میده که چطوری از این منبع استفاده کنه، براش تمرین مشخص میکنه، بهش تکلیف میده، تکالیفش رو چک میکنه و هر از گاهی ازش سر اون تایمی که مشخص کرده تست میگیره. آرش به علی آقا احترام میذاره و همه کارهایی رو که میگه سر وقت انجام میده. علی آقا هم هر اونچه که در توانشه انجام میده تا اون رو به سرانجام برسونه. و اینطوری در نهایت آرش زبان یاد میگیره. نوع دومش چجوریه؟ آرش بازم میگه که من میخوام زبان یاد بگیرم ولی نمیخوام پیش معلم برم، میخوام خودم به صورت خودآموز یاد بگیرم. اینجا شرایط چطور میشه؟ اینجا آرش باید برای خودش منبع پیدا کنه و حالا ما فرض میکنیم که میتونه منبع خوبی رو پیدا کنه به عنوان مرجع. حالا چی میشه؟ آرش باید برای خودش شفاف سازی کنه که برنامه‌ریزی صحیح انجام بده. یعنی مثلا بگی که من قراره هر روز از کجا تا کجا بخونم، چه مطالبی رو در هر روز یاد بگیرم، دسته‌بندی کنه، برای خودش تمرین مشخص کنه، برای خودش ددلاین بذاره که هر زمانی مثلا باید تا چه مقدار رو پیشرفت کرده باشه و اگر که اون زمان یا اون مقداری رو که برای خودش تعیین کرده به سرانجام نرسونه، باید بتونه خودش رو تنبیه کنه. در واقع آرش باید برای خودش به اندازه احترام قائل بشه که برای علی آقا به عنوان معلمش احترام قائل می‌شده. و مشکل دقیقاً همینجا به وجود میاد. برای اکثر آدم‌ها مشکل همینجا به وجود میاد که انقدری که برای دیگری به عنوان یک معلم احترام قائل هستن، برای خودشون قائل نیستن. یعنی من شاگرد نمیتونم به من معلم انقدری که باید و شاید احترام بذارم و همین باعث اهمال کاری میشه.
یعنی من نمیتونم اون دیسیپلینی رو که نسبت به یک معلم دارم نسبت به خودم داشته باشم، در حالی که واقعیت اینه که بهترین فراگیری ها در تنهایی برای آدم ها اتفاق میفته. یعنی در زمان تنهایی هستش که یک نفر میتونه به سرانجام نهایی خودش از اون آموزشی که داره استفاده میکنه برسه. اما به خاطر اینکه نمیتونه اون دیسیپلینه و اون احترامه رو خودش به عنوان شاگرد به خود معلم بذاره، باعث میشه که نتونه فراگیری به صورت خودآموزش رو به سرانجام برسونه. پس اگر شما قراره که به صورت خودآموز چیزی رو یاد بگیرید، باید علاوه بر داشتن یک مرجع و منبع خوب، مراحل آموزشتون رو کاملا شفاف سازی کنید. شفاف سازی یعنی شما بدونید قراره چه موضوعاتی رو بخونید، طبقه بندی بکنید، اونها رو کاملا شفاف باشه براتون، صریح و واضح باشه، به راحتی در دسترستون قرار بگیرید چیزی که میخواید. دیسیپلین و نظم شخصی داشته باشید و این چیزی میشه که شما رو به عنوان یک خودآموز به سرانجام نهایی میرسونه. دکتر اندرو هیوبرمن استاد دانشگاه استنفورد میگه که درسته که مغز ما آدم‌ها به عنوان بزرگسال خیلی پیشرفت کرده و پیچیده هستش، اما یک زمانهایی در بعضی حالتها خیلی به صورت یه بچه حتی ممکنه عمل کنه. یعنی یه زمانی میخواد که شما همه چیز رو برای اون شفاف دسته‌بندی کنید و اگر کاری رو انجام نده میگه خب خودت برای من مشخص نکردی، تو به من نگفتی که من دقیقاً باید چی کار کنم، واسه همین من این کار رو انجام ندادم. و اگر که شما همه این مراحل رو برای مغزتون دسته‌بندی کنید، در نهایت میتونید نتیجه مطلوب رو که میخواین از خودآموزی بگیرید. حالا اینکه چطور واقعا هدف گذاری کنیم و چطور مراحل رو بررسی کنیم تا بتونیم باز هم از این فراگیری خودآموز بهترین نتیجه رو بگیرید، من 2 ویدیو دیگه داخل کانال قرار دادم که بر اساس نظریات سریع آقای دکتر هیوبرمن هستش. یکی فکر میکنم عنوانش هستش که اشتباهات بزرگ در هدف گذاری و یکی هم اگر اشتباه نکنم اسمش از اصول هدف گذاری. فکر میکنم که دیدن این ویدیو هم برای شما خالی از لطف نباشه و بتونه خیلی بهتون در این زمینه در راه رسیدن به خودآموزی کمک بکنه. بسیار خوب دوستان خوبم، هدف من از انتشار ویدیوهای این کانال آگاهی بخشی به سطح عموم جامعه هستش. اگر که شما تونستید از این ویدیو برداشت خوبی بکنید برای خودتون و به آگاهی شما کمکی بکنه در زندگی، خوشحال میشم که رو با بقیه هم شیر بکنید و ویدیو رو لایک کنید.